در ساعت 17:40 به وقت شرقی در تاریخ 21 ژوئن 2025 یک تکه 13607 کیلویی از فولاد سخت و مواد منفجره با سرعت 1226 کیلومتر در ساعت از آسمان شب ایران سقوط کرد. در دقیقاً 43 ثانیه بمب GBU 57 که به عنوان یک سلاح بزرگ شناخته میشه به عمق 321 متر در بتون مسلح و گرانیت نفوذ خواهد کرد. تأسیسات غنیسازی هسته‌ای فوردو که اونقدر عمیق دفن شده که بمب‌های معمولی مانند ترقه به نظر میرسند. اینکه این بمب چجوری به اینجا رسید گواهی بر یکی از شگفت‌انگیزترین و هم آهنگترین عملیات‌های نظامی در بیش از 20 سال اخیر است. 18 ساعت قبل تیم زمینی در پایگاه نیروی هوایی وایتمن دیوانه‌وار در حال کار بر روی این هواپیما هستند. یکی از تنها 19 بمب افکن بیتوی عملیاتی در جهان. هر بمب افکن 2 میلیارد و 100 میلیون دلار هزینه داره. رئیس خدمه در حال بررسی لیست چک پیش از پرواز است. 14 بمب GBU 57 بر روی پرتاب کننده های چرخشی بارگذاری شدند. مخازن سوخت هم با 180,000 پوند سوخت GP8 پر شدند و رادارهای APQ 181 در هر هواپیما در حالت استتار کامل هستند. در ساعت 12:01 به وقت استاندارد شرقی در روز شنبه 21 ژوئن اولین بیتو از باند 12400 فوتی ویتمن به پرواز در می آید. 4 موتور جنرال الکتریک F-118 این بمب افکن هر کدوم 17300 پوند نیروی رانش تولید می کنند. نسبت به جت‌های معمولی بسیار بی صدا هستند، اما هنوز هم به اندازه کافی قدرت دارند تا 152633 کیلو هواپیما و مهمات رو به آسمان ببرند. خلبان یک پروفایل پرواز کم عمر را حفظ می کند تا تاثیر مادون قرمز رو به حداقل برسونه. حتی ماهواره‌های دوستانه هم نباید خیلی چیزها را ببینند. اما همه این بیتوها به سمت ایران امشب پرواز نمی کنند. 7 بیتو به سمت شرق به سوی ایران پرواز می کنند، در حالی که گروه دیگری به سمت غرب به سوی اقیانوس آرام می روند. فریب بسیار ساده اما در عین حال هوشمندانه بود. ماهواره‌های روسی و چینی که گروه غربی را ردیابی می کنند، حرکت‌های بیتو را به سمت قوام گزارش میدن و ایجاد سر و صدای دیپلماتیک و سردرگمی اطلاعاتی میکنند. در همین حال بسته واقعی حمله به آرامی به سمت شرق به تاریکی اقیانوس اطلس حرکت میکند. عبور از اقیانوس اطلس جایی است که اوضاع کمی چالش برانگیز میشود. بیتوها میتونن 6000 مایل دریایی بدون سوختگیری پرواز کنند. این 14200 مایل است. اولین سوختگیری هوایی حدود ساعت 4 بر فراز میانه اقیانوس اطلس انجام می شود. حالا اتصال یک پرو سوختگیری مانند نخ کردن یک سوزن است. در شب، در شرایط ناپایدار، با هر دو هواپیمای در حال پرواز با 400 گره. این مانند نخ کردن یک سوزن در حین نشستن بر روی یک گاو مکانیکی در یک کمد تاریک است. اپراتور سوختگیری بوم را از تانکر K335 بیرون می آورد. خلبان بیتو باید یک موقعیت دقیق 30 فوت پشت، 15 فوت پایین و بدون انحراف جانبی حفظ کند. یک اشتباه کوچک می تواند آسیب غیر قابل جبرانی ایجاد کند که باعث می شود این بمب افکن به خانه برگردد. به همین دلیل خلبان با دقت جراحی پرواز می کند و با نرخ 1000 پوند در دقیقه سوختگیری می کند. تا ساعت 15:30 به وقت استاندارد شرقی، پس از 2 سوختگیری دیگر و 15 ساعت و 5 دقیقه پرواز، بسته حمله به حریم هوایی عراق نزدیک می شود. ادامه ماجرا را در قسمت دوم داریم، پس همراه ما باشید و زنگوله رو فعال کنید تا از ویدیوی بعدی ما جا نمونید.